نبودن که کمکم کنن خودم بتونم از پسم برم. از اول بگی. من ساقی‌ام، 43 سالمه، ماده هستم، 21 ساله، از کرج میام. من نرگسم، 27 سالمه، از تهران اومدم. منم صدفم، 27 سالمه، از تهران. من اصلا کلا تو طبیعت که میام که خیلی حالم خوب میشه و واقعا وایب بچه‌ها و وایب گروه خیلی نسبت به حالا گروه‌های دیگه که خیلی کلا متفاوته ولی خیلی مثبت بوده و من خیلی از دیشب تا حالا دارم میگم چقدر داره خوش میگذره، چقدر خوبه، چقدر همه چیز مثبته و هر چی که این نگاه می‌کردم میگفتم خدا رو شکر. من که حس کردم خیلی ماجراجویی بیشتری توش داره، اینجوری بیشتر خوش میگذره. آدم‌هایی که اهل طبیعتن، اهل چالشن، دوست دارن خودشون تو شرایط متفاوتی قرار بدن و البته یه چیزی هم تو سفر یاد بگیرن، حتما تجربه رو از دستن. برای کسی که سطح سختی رو دوست داره و میخواد متفاوت سفر کنه و یا حتی تنهایی سفر